خاک عالم آقا سر ما داشتیم حولت. از شمال برمیگشتیم زدیم بغل بریم دستشویی، دیدم یه خانومی وایستاده جلو دستشویی خیلی ناراحته. رفتم گفتم خانم چی شده؟ گفت گردنبندم افتاده آخر دستشویی. گفتم ای بابا. گفتم خانم بذار من کمکتون میکنم، منم که میدونی در راه رضای خدا همه کار انجام میدم. آره خدا. آستینو زدم بالا، بچه دستو کردم داخل، هی میچرخوندم پیدا نمیکردم اینو، هی میچرخوندم دستو کردم چرخوندم پیدا، یهو دستم به یه چی خورد، اینو کشیدم بالا، اینم به به کردم منه و هیچی اومدم بیرون. اینی کسی که مدال گرفته اینجوری کردم من دوردم بالا. آره مدال من آوردم بیرون. گفتم مریم خانم بفرمایید. گفت خیلی ممنونم. گرفت ازم گوشو در بود زنگ زد. گفت علیرضا عشقم یا آقا اینو در آورد من الان میافتم یا سمت علیرضا. ان شاءالله خیر از جوونی نمیری علیرضا. علیرضا این دست که دیگه دست نشد برای من. خب بوی خوبش برای تو، بوی عرش برای من علیرضا. خب بوی ملونش برای تو، رنگ زرد علیرضا